میشه رنگ آسمون زمینمون، وقتی دستامون تو دست هم باشه، وقتی تو قلبای هر کدوم ما خوبی ها زیاد بدی ها کم باشه. میشه همراه شما پل بزنیم از سیاهی به سپیدی و امید، با خدایی که نگاهش به شماست میشه آسوده به خوشبختی رسید. میشه رنگ آسمون زمینمون وقتی دستامون تو دست هم باشه، وقتی تو قلبای هر کدوم ما خوبی ها زیاد بدی ها کم باشه. میشه همراه شما پل بزنیم از سیاهی به سپیدی و امید، با خدایی که نگاهش به شماست میشه آسوده به خوشبختی رسید. سلام میکنم خدمت همه شما عزیزان، امیدوارم هر کجا که هستید خوب و خوش و سلامت باشین. به یک برنامه دیگه از سری برنامه‌های همراه با شما خوش اومدید. موضوع امشب ما ریشه های فحشا هست که ادامه موضوع هفته گذشته است. مهمان برنامه ما خانم لوئیز مخوف هستن. از طریق راه‌های ارتباطی میتونید با برنامه در تماس باشید و در بحث امشب ما شرکت کنید. با ما باشید. خب دوستان عزیز، همونطور که خدمتتون عرض کردیم امشب در خدمتتون هستیم با ریشه های فحشا که ادامه بحث هفته گذشته است. راه های ارتباطی رو دیدید، میتونید از این طریق با ما در تماس باشید و در رابطه با بحث امشب ما شما هم شرکت کنید. خوشحال میشیم که نظرات، پیشنهادات و اگر حتی تجربه ای دارید، شاید دوست داشته باشید که اونها رو عنوان کنین و یا اینکه حتی اسمتون رو بگید، اما این تلفن دست من هست، از طریق SMS میتونم SMS شما عزیزان رو بگیرم. اگر حتی درخواست دعایی دارید در این رابطه، خوشحال میشیم که بشنویم. خب امشب هم در خدمت اول از هر چیز هنگامه عزیز هستیم. بعد از مدت ها خیلی خوش آمد میگم به هنگامه جان. یه خورده فکر کنم هول شدی اولش ولی خیلی خوشحال هستیم که یک شب دیگه و یک برنامه دیگه باهات هستیم. بعد از مدت ها اومدی بالاخره. مرسی، خیلی ممنون. منم خوشحالم که یک بار دیگه در خدمت دوستان بیننده هستم و همینطور شما. مرسی ازا، ممنون. و همچنین لوئیز عزیز، خیلی خوش آمد میگم بهتون و اینکه دعوت ما رو پذیرفتین که امشب هم تشریف آوردین. خیلی خوشحالم که با شما هستم. به بیننده های عزیزم سلام میگم، امیدوارم که با هم امشب شب خوبی داشته باشیم در بحثی که داریم با هم. آمین، با امید خدا. خب هفته گذشته مقداری ما صحبت کردیم در رابطه با فحشا و مهمان عزیز ما خواهر شمیران بودن و خب بحث ما بیشتر در رابطه با ریشه های فحشا بود و
خب به یکی از علل مهمی که در واقع فحشا رو به وجود میاره که فقر اقتصادی هست بیشتر سعی کردیم در اون رابطه صحبت کردیم، و اینکه خب شاید حتی اشخاصی هستن که نظر بر این که خب یکی هست کلیهش رو بیفروشه، پس شخص دیگه ای ممکنه باشه که بخواد بدنش رو بفروشه. آدم دو تا کلیه داره، یکیش رو بفروشه دیگه اون یکی رو که نمیتونه بفروشه، پس از یه طریق دیگه شاید مجبور بشه حالا بدنش رو بفروشه و اینکه بتونه پولی رو تهیه کنه. و یه مقدار در این رابطه صحبت شد، اما بحث ما نیمه تموم مون. مطمئن هستم که صحبت‌های بیشتری هست و اینکه یک بار دیگه فکر می‌کنم بد نباشه که اشاره بشه که چرا ما اصلا دوست داریم که در رابطه با این موضوع صحبت کنیم. اینکه شاید بعضی‌ها اعتقاد داشته باشن بهتره این مسئله و این موضوع مسکوت بمونه و صحبتی نشه در رابطه، اما ما فهم می‌کنیم که بهتر هست که صحبت بشه، چون اگر صحبتی نباشه مشکل هست همچنان. پس با سکوت و پنهانکاری کاری از پیش نمیره. همونطور که شما گفتی ساری جون، فکر کنم که خوبه که در مورد این مسائل صحبت بشه. یه دلیلش اینه که اون مشکل حل بشه، تا جایی که آدم میتونه ریشه رو پیدا کنه و تا جایی میتونه که مشکل رو حل کنه. اما شاید یه دلیل دیگه هم که خوب باشه ما این بحث رو مطرح کنیم اینه که سعی کنیم این مقدار فرهنگ سازی کنیم، چون در کشور ما چه بین ما که مردم هستیم چه در بین دولت این صحبت ها وجود نداره، یعنی در مورد این قضیه صحبت نمیشه. دولت به نوعی سعی میکنه انکار کنه که اصلا یه همچین چیزی نیست، و مردم که ما باشیم به دو دلیل، یکی به خاطر فرهنگ شرم و حجب و حیایی که هست در بین ما ایرانی ها، و دوم این که فکر ما اینه که اگر کسی این کار رو انجام میده، این شغل رو داره، پس آدم بدیه، پس آدم بیارزشیه، پس لزومی هم نداره که در موردش صحبت کنیم و انگشت اتهام ما به طرف این شخص هستش. پس خوبه که ما کمی در مورد این موضوع صحبت کنیم، کمی فکر بکنیم که واقعا چرا یه نفر حاضر میشه که این کار رو انجام بده، ریشش چیه و دلیلش چیه. چون چیزی نیستش که هر کسی یک دفعه تصمیم بگیره و بخواد که بگه اوکی معلومه میرم این شغل رو انتخاب میکنم برای اینکه خوش میگذره، نه، چون دردناکه. پس ریشه‌اش چیه و دلیلش چیه؟ دوست داریم که به این کمی بپردازیم به همراه شما عزیزان. بله دقیقاً. خب شما خواهر لوئیس، خودتون کلاً چه تعریفی دارید از زنان خیابانی و مردان خیابانی که خیلی وقتها به گوش میخوره این اسامی ولی شاید معنای درستی مردم از اون ندارن؟ درست. اول از هر چیزی باید اینو من یادآوری بکنم که این مسئله بعد از سقوط انسان، یعنی یکی از باستانی ترین، یکی از قدیمی ترین، یکی از پولسازترین و یکی از بدون دردسرترین بیزنس دنیاست. یعنی چون که هم پولش نقده فوریه، هم توش لذت جسمی و جنسی شامل هست، و دیگه این که احتیاج به تحصیل و دوره و آموزش خاصی نداره، هر کسی با اندک سواد یا بی سوادی حتی کافیه که درک بکنه و تموم شد، میتونه این کار رو انجام بده. ولی چیزی که من میخوام انگوش بذارم سرش این هست که از همون ابتدا وقتی انسان گناه کرد با انتخاب غلط، آنچه که مورد حمله قرار گرفت چیز مقدسی بوده که خداوند برای رابطه زن و شوهر گذاشته بوده، اون رابطه زناشویی، رابطه جنسی که کلام خدا میگه بستر اون غیر نجسه. از همون ابتدا وقتی میگم گناه وارد شد، جایی که بیشتر از هر چیزی مورد حمله قرار گرفت مسئله رابطه زناشویی، به خاطر اینکه یک تنی درش شامل بوده. یک تنی، من دفعه پیش این مسئله رو، موضوع رو یه خورده باز کردم در مورد یک تنی، نمیخوام دوباره تکرار کنم این رو، ولی همیشه اون هدف بوده. و اکثرا اگه شما به روانشناسی بزهکاران، روانشناسی جنایتکاران نگاه کنید، به نوعی این چیز بیرونیش رو، تظاهر بیرونیش رو در مسئله سکس خودشو نشون میده. اگه طرف مشکل عقلی داره مثلا، یا میبینی به این طریق تجاوز میکنه، یا اینکه یک احساس کمبودی داره، مسئله ناامنی از هرچی هست، به نوعی
به این طریق خودشو بروز میده. بنابراین یه چیزی هست که خیلی همگیره، خیلی شایع هست، همونطور که گفتم آسونه، درسته دردناکه ولی در اوائل، ولی این وقتی که به شکل عادت شد، به حالت اعتیاد در اومد، خیلی خطرناکه از این نظر که جایی که در مغز ما مسئله لذت جنسی جایی رو که در مغز ما رو اشغال میکنه، هورمونی هست که اگر این هورمون با چیز تک همسری به همون قانع نباشه، این ذره ذره خودشو یعنی بیشتر میخواد. خاصیتش اینه که اگر مثلا با یه لمس ارضا میشه، دفعه بعد مثلا یه هفته بعد، دو هفته بعد دیگه اون لمس ارضا نمیکنه، یه چیزی جلوتر از اون رو میخواد. اینه که این همه سایت های پورن و این همه مسئله بیزنس سکس فراگیره و بیزنس فوق العاده پردرآمدیه، برای اینکه به هر طریقی بگی در طول روز ما بین 30 تا 60 هزار بار فکر میکنیم و اکثریت این هول و هوش هم چیزای جنسی هستش، یعنی اینقدر فکر رو میگیره. دلیلش هم میتونیم این رو بگیم، اگه بخوام در مورد زنان خیابانی بگم، من البته میگم زنان و مردان خیابانی، چون این یه چیزیه که هر دو درگیر هستن. یه اصل خیلی ساده اقتصاد وجود داره که تمام دنیا روی این دو چیز میچرخه، مسئله عرضه و تقاضا. تقاضا نباشه عرضه نیست، تقاضا اون نیاز در واقع عرضه رو به وجود میاره. طبق این اصل خیلی اساسی میبینیم که زنا فقط گرفتار نیستن، زنا این مسیر رو راحت ترین میبینن، گرچه باز این خودش مورد بحثه، ولی مردا به خاطر شهوترانی، اینم باز میگم همه مردا اینطور نیستن، ما به شکل نسبی صحبت میکنیم، مطلقا همه رو تو یک گود نمیذاریم. آره. و این مسئله شهوترانیشون، تنوع طلبی و مسئله پول، اگر پول دارن قدرت دارن، بنابراین با این میتونن زنی رو بخرن. ولی لوی جان، حالا من این مقدار اینجا رو حساب کنم، به خاطر اینکه گفتین که یکی از راحت ترین، پر لذت ترین و بی مشکل ترین حالا بیزنس حتی میشه گفت هست، اما کسی که از روی اجبار دست به این کار میزنه، من فکر نمی کنم دیگه لذتی در اون باشه و یا اینکه مشکلی نباشه و خیلی راحت بتونه این کار رو انجام بده. ببینید، ما دو گروه داریم اینجا، یکی این که کسایی که این واقعه بر اینها اتفاق میفته، یعنی به زور ترافیک شدن، اینا در بچگی مجبور کردن، چیزایی بوده که خود شخص کنترل نداشته. ما دو گروه داریم، یکی با انتخاب خودش این کار رو میکنه، اونی که با فکر خودش، با تصمیم خودش تصمیم به این کار میگیره، خب حتما چیزی این وسط براش هست. ولی اون کسی که به زور بهش واقع میشه و در واقع قربانی امیال یک کس دیگه است، یک وسیله میشه برای آزار جنسی، من واقعا دلم درد میگیره برای این افراد، برای اینکه مخصوصا خب بچه ها که بی‌دفاع هستن، دختر بچه ها مخصوصا، خیلی از اینها کنترلی ندارن و روی اینها این مسائل انجام میشه، حالا یا به خاطر محیط ناسالم، به خاطر تنشایی که تو خانواده هست، دلایل بسیار زیاده. ولی من میخوام این دوتا رو از همدیگه جدا کنم، اونی که با انتخاب خودش این راه رو انتخاب میکنه، در درجه اول پول هست براش و راحتی این چیز. لذت جنسی نمیشه گفت فقط، نه، من سه تا عامل رو گفتم، گفتم برای اینکه یه پول فوریه و یکیش این که لذت همراش هست و دیگه این که احتیاج به تحصیل خاصی نداره، هر کسی میتونه بکنه این کار رو، دوره خاصی احتیاج نیست. شما در دهات یا اون زمانی که میگم برمیگرده، ما در کتاب مقدس میبینیم که همزمانی با لوط و ابراهیم، میگه انقدر این شرارت فحشا انقدر زیاد شده بود که مسئله سدوم و گمورا رو داریم ما، که خدا مجبور شد شهر، دوتا شهر رو از بین ببره. خب این شدتش بوده، بنابراین از یه جایی شروع شده، بس برمیگرده باز به همون انسان اولیه بعد از سقوط،
که این کماکان بود و خب اون موقع دیگه دانشگاهی نبود، این چیزا نبود، دوره‌ای نبود، بنابراین راحت بود و میتونستن. و فراموش نکنیم که مذهب بت پرستی در واقع این رو با خودش آورد، برای اینکه در بت پرستی یکی از نمادهای پرستش خدایانشون خدمه‌ای بودن که در بتکده کار میکردن و اینها روسپیگری رسمی میکردن به حساب معبد. اینطور بوده، یعنی یک سری افراد بودن اونجا که اکثرا هم البته زن بودن که اینها به عنوان فاحشه های معبد شناخته میشدن. قسمتی از پرستش بود و اینا اکثرا با رقص بوده، با رقص شروع میشده و اینا رقاصای حرفه‌ای بودن که در نهایت هم باید تنفروشی میکردن. البته اون موقع دیگه بیزنس مسئله نبود، برای اینکه مسئله پرستش بود. منظورم به اینه که این یه چیزیه که وجود داشته و همونطور که میگم ریشه هاش میتونه چندین و چند علت داشته باشه، از جمله مذهب. از جمله مذهب یه چیز رو اینجا من تذکر بدم، آنچه که خدا دنبالشه دنبال رابطه دو طرف است. شخصا معتقد هستم مذهب ساخته و پرداخته دست انسان هستش. انسان ساخته مذهب رو. آنچه که خدا برای انسان در نظر داشت در موندن در رابطه دو طرفه بود. بنابراین وقتی که انسان اومد مذهب رو آورد، کلام خدا میگه که خدا آدمی رو راست آفرید ولی دلهای ایشان مخترعات بسیار طلبید. یعنی ما در ابتدا طرح الهی یه چیز مقدس و عالی بوده، کامل بوده، ولی انسان خودش دلش تنوع خواسته. خب چطور مذهبی که به عنوان راه یک جورای هادی انسان برای رسیدن به خدا به وجود اومده میتونه انسان رو به این انحرافات بکشونه؟ میتونه بکشونه، برای اینکه همونطور که گفتم مذهب چیز انسانیه. برمیگرده میگه که بکن و نکن و دل پشتش نیست. برای مذهب بیشتر انجام مراسم مسئله هست. فراموش نکنیم انبیایی که در عهد عتیق خدا فرستاد، اگر به پیغاماشون دقت بکنید، اگر متن صحبتهایی رو که درش صحبت میشه، همش حول و حوش رابطه هست، همش حول و حوش. اولین چیزی که خدا به موسی گفت که خودش رو معرفی بکنه، برگشت گفت که هستم آن که هستم. بعدش هم اولین چیزی رو که گفت باز چی گفت؟ گفتش که خداوند خدای خود را به تمامی دل، به تمامی جان و به تمامی قوت خودت دوست داشته باش و اطاعت کن. یعنی دل مسئله هست. مذهب با دل زیاد کاری نداره. نیز جان شما یه اشاره کردید در مورد اینکه خدا اون چیزی که در آغاز قرار داده بود برای آدم ها، این به نوعی مختوش شد این تصویر که اون رابطه جنسی زن و مرد بود. درست میگم؟ پس شاید خوب باشه که یه کمی هم به یاد دوستانمون بیاریم که در مسیحیت رابطه‌ای که بین زن و مرد یک چیز مقدسه. شاید خیلی مذاهب دیگه این زیاد قشنگ نباشه و یا حتی پاک و مقدس نباشه، ولی در مسیح گفته میشه که اگر بین زن و مرد رابطه هست در قالب ازدواج، دقیقاً در قالب ازدواج اون مقدسه. پس شیطان اومد روی اون دست گذاشت. فکر کردم که شاید خوب باشه برای دوستانمون این سوال ایجاد بشه که خوبه که بدونن اینجا تفاوت هست. دقیقاً درست. و چون این چه که خدا در آغاز آفرید برای انسان و در پی اون این تصویر متأسفانه تقدس ازدواج در واقع مورد حمله قرار گرفت. این تمام چیزایی که الان معضلاتی رو که میبینیم مسئله خانواده هستش. خانواده برای خدا خیلی مهمه و خیلی هم چشم خدا روی خانواده هست. براش مهمه که زن شوهر در جایگاه خودشون چطور چه عمل کردی دارن. ولی آنچه که جامعه میبینه بیشتر خب به حالت این که خب چون که قابلیت زاییدن در زن هست، زن رو بیشتر یک ملک میبینه، بیشتر یک وسیله میبینه و شوهر رو مالک میبینه، در حالی که رسماً در کتاب مقدس پولس رسول اشاره میکنه به این، میگه نه زن بر بدن خودش مختاره نه شوهر بر بدن خودش، بلکه بدن زن مال شوهره،
بدن شوهر مال زنه، یک حالت معاوضه هستش اینجا که همدیگر رو در کاملیت به قول معروف تکمیل کنه. خب در رابطه با اینکه اون چیزی که در واقع در چشم خداوند مقدس هست و خداوند چشمانش بر اون هست، معمولا در مقابل هم شیطان خیلی سعی میکنه که اون رو خراب بکنه. ما در هر موردی میتونیم بهش اشاره کنیم و نقطه ضعف انسان در مسائل جنسی هست، یعنی چیزی که ثابت شده و اینکه اشاره شد هفته گذشته که روسپیگری از زمان باستان بوده، حتی در از اون زمان، یعنی اینکه چقدر این ریشه گناه عمیق هست و قدیمی هست و هیچ ربطی به تکنولوژی نداره، به رشد ملت‌ها نداره و هیچ کدوم از اینها. اما خب یکی از دلایل رو گفتیم، فقر اقتصادی هست. دلیل دیگه، حالا شما تو حدودی اشاره کردین، مذهب شاید میتونه باشه. دلایل دیگه مطمئنن داره، اونها چی هست؟ 100% هسته. همونطور که صحبت میکردیم قبلا گفتم، آنچه رو که به ظاهر ما داریم الان در جامعه میبینیم، اینها معلوله. هر معلولی یه انگشت داره به طرف یک علت، اشاره میکنه به یه علت یا چندین علت. دلایل بسیار زیادی هستش برای اینکه یک زن رو یا حتی یه مرد رو از خونه فراری بده، یعنی باعث بشه اون امنیت چهاردیواری خونه، اون سقف خونه، اون محدوده گرم خانوادگی که اگه وجود داشته باشه، اینا رو ول کنه و تن بده به چیزی که نامعلومه، یعنی بیرون میاد نمیدونه کجا میره، حاضر بشه که همه چی رو ول کنه. این ده انگیزه باید بسیار قوی باشه که فرارشون بده. و اکثرا هم تعارضاتی که در خانواده، تنش‌هایی که در خانواده هست. ببینید، ما از فرهنگی میاییم، از کشوری میاییم که ازدواج به اون شکل که باید دو عامل مهم که جز اساسی ترین عامل برای یک ازدواج موفق باشه معمولا نیست. یکیش ایمان به خدا هست که دوتا از یک ایمان باشن. دوم عشق دو طرفه هست که این عشق دو طرفه اگر نباشه، یک عامل مهمی از ازدواج به هم ریخته است. و در کشور ما متاسفانه این مسئله زیاد جدی گرفته نمیشه، و یا اگر هم عشق و عاشقی هست، در سنین کودکی و نوجوانی هست که زیاد نمیشه روش حساب کرد. برای اینکه مغز انسان، هر چقدر هم ما بیایم بگیم یک بچه نابغه است، هر چقدر هم بیایم بگیم که این بیشتر از سن خودش میفهمه، آناتومی مغز جوری هستش که بین 18 تا 21 سال به رشد کامل خودش میرسه. این جوریه که ما اینطوری آفریده شدیم. حالا شما قبل از این بیاید یه بچه اقرار بکنه یا یه نوجوانی بگی من عاشق شدم، شما نمیتونید این رو زیاد جدی بگیرید، برای اینکه بر اساس هورمون داره تصمیم میگیره. حالا چرا من اینو به هورمون کشیدم؟ دلیل اینکه میخوام مسئله هورمون رو مطرح کنم، برای اینکه میانگین سنی که در آمار گرفتن برای دختران خیابانی یا دختران فراری، این الان بین 9 تا 17 ساله است، یعنی درست زیر اون سقف رشد کامل مغز. بنابراین وقتی که مغز هنوز کامل رشد نکرده، این احساسات در نوسانات هست. فرقی که هست وقتی که بچه به دنیا میاد، تا سنین بین 10-11 سالگی هنوز تغییرات فیزیکی به آن صورت انجام نشده، یک مقدماتی از درون شروع میشه، هورمون‌ها خودشون رو آماده میکنن. وقتی که به سن 11-12 میرسه دیگه بلوغه. حالا فرقی که این هورمون‌های بلوغ با بقیه هورمون‌ها در بدن ما دارن این هستش که هورمون‌ها در حالت عادی به شکل قطره قطره وارد بدن میشه، وارد سیستم خون میشه، ولی وقتی که به سن بلوغ هورمون‌های بلوغ میرسه، شما شیر آب رو باز بکنید چطور با شدت میاد، یا دوش رو حساب بکنید آب با قوت میاد، این هورمون‌ها اینطوری ترشح میشن در سیستم یک نوجوان. و این خودش چون بدنن فیزیکی نمیتونه این رو
تحمل کنه یک سری حرکات اضافه داره. اکثریت عصبی هستن، تا یه حرفی میزنیم مخصوصا پسرها داد میزنن یا دخترها تو خودشون میرن پچ پچ میکنن با همسن و سالای خودشون. دیگه اون موقع مادر رو احتیاج ندارن برای درد دل کردن، دیگه گذشته. میخوان پسر میخواد برای دختر جلب توجه بکنه، ساعت‌ها جلوی آینه است. این پسری که به زور حموم میکرد الان ساعت‌ها جلوی آینه میمونه، جل میماله به موهاش، به خودش میرسه. و یا دختر شروع میکنه به خودش، به ظاهر خودش متوجه میشه، فورا میبینیم مسئله چاقی لاغری رو مطرح میکنه، فورا میبینیم نسبت به صورت خودش کنجکاو میشه و این کشش جنسی از اون موقع شروع میشه. حالا بچه‌هایی که کشش جنسی هم به خاطر اون هورمونایی هست که در بدن دقیقاً به وجود. خب اگه اینجور باشه که پس خب خیلی ها شاید بگن مقصر من نیستم اگه این اتفاق نه، من میخوام الان همین رو اشاره کنم. بچه‌هایی که مورد تجاوز قرار میگیرن در سنین کودکی، قبل از این سنین، این بچه‌ها دوره بچگی طبیعی رو از دست میدن. ناگهان اینا میان وارد دنیای بزرگسالان میشن و وارد جزئیات خیلی جزئی، یعنی یه چیزی که بی‌اندازه خصوصیه و خدا اینو فقط برای زن و شوهر در چارچوب ازدواج گذاشته. بچه‌های کوچیک از سنین بسیار کوچیک با این مسئله آشنا میشن. بنابراین ببینید، پدر مادر اولین الگو هستن برای بچه‌ها. خب بچه به عنوان یک خمیر آماده به پدر مادر داده میشه به عنوان برکت خونه. این وظیفه پدر و مادر هست که با ارزش‌های درست، با ایجاد یک امنیت مناسب از نظر روانی، روحی روانی و حتی جسمی برای بچه، محیطی رو فراهم بکنه که این رشد درست داشته باشه. دوران هورمون، اون ترشح هورمون، این جزء رشد بچه هست. اینجاست که وظیفه اصلی پدر و مادر شروع میشه که با محبت. ببینید مادر تریزا یک جمله قشنگی داره، میگه که از بین بردن گرسنگی محبت بسیار مشکل تر است از بین بردن گرسنگی برای نانه. یعنی اینقدر مهمه، چون محبت بچه رو وقتی محبت زیاد میکنی و بیشتر دورشو میگیرید، نه منظور من لوس کردن نیست، تا جاهایی هست که ما لازم داریم دیسیپلینشون کنیم، احتیاج از انضباط بشن، اینها خود جای خودش، والدین بودن این رو ایجاب میکنه که ما ارزش‌های درست رو به بچه‌های ما در جای درست در موقع مناسب از همون ابتدای تولد به بعد مناسب رشد عقلیشون بهشون بدیم. در دوران هورمونی اگر این بچه‌ها رو اون که داد میزنه، ما سعی کنیم تون صدای خودمون رو پایین داشته باشیم، با صدای آرام این بچه رو آرومش کنیم و بهش بفهمونیم من میدونم تو داری از درون چیز یه کشمکشی در درون داری. این بچه اگر بفهمه که ما درکش میکنیم راحت‌تر باز میشه. همیشه فاصله بین پدر و مادر با بچه در زمان بلوغ شروع میشه. اکثرا من در این مشاورات میبینم میگن کوچیک بود، خیلی شیرین بود، خیلی خوب بود، نمیدونم خیلی راحت بودیم. به محض اینکه رفت مثلا دبیرستان یا سالهای آخر دبستان بوده، این شروع کرده بنای ناسازگاری. خب این یک چیزهایی هست که نمیتونه بیان بکنه، دردهایی هست، مخصوصا حتی وقتی که قد میکشن در کشال ایران درد دارن اینها، وقتی میخواد دندون عقلشون در بیاد درد دارن. یعنی این رشد فیزیکی همراه با یه درد نسبی هم هست. خب اگر پدر مادر بچه ها رو بهتر درک بکنن و با محبت اینها رو احاطه کنن، نمیگم مشکل کامل از بین میره، برای اینکه این در هر حال تا 18 21 سالگی هست این نوسانات. هرچه بیشتر درکشون کنیم، خب این بچه ها راحت تر این دوران رو میگذرونن. ولی آیا لوئیس جان، مشکل یک کسی که به روسبیگری کشیده میشه چیزی بیشتر از این نیست؟ چیزی بیشتر از یک دلیلی بیشتر از این که درکش نکردن توی خانواده و یا اینکه محیط مناسبی نبوده؟ آمار نشون میده که 80% افرادی که تو این خط هستن، اینها خودشون در زمان بچگیشون یا شاهد آزار جنسی بودن، به چشم دیدن، یا بر خودشون واقع شده آزارهای جنسی، مورد تجاوزات جنسی، مخصوصا در درون خانواده از طریق افراد نزدیک، برادر، دایی، عمو، از طریق پدر حتی. و
من اگه بخوام اسکار بدم، جایزه اسکار بدم به یه طبقه از جامعه، من به بچه ها. بچه های کوچیک در قورت دادن احساسات خودشون خیلی ماهرن. بسیار ماهرن و خیلی راحت اینو قورت میدن، بروز نمیدن، به سکوت میرن، به درونگرا میشن. با خودشون مشغول میشن تا به یه سنی برسن از نظر فیزیکی بتونن از خودشون دفاع کنن. متاسفانه اینها شاهد هستن. با چشم میبینن، با گوش میشنون، مخصوصا اگر تو خونه صحبت‌های بی‌اندازه باز مناسب سنشون صحبت نشه، فحش‌های رکیک داده بشه، حرفای مستهجن رد و بدل بشه. همونطور که گفتم نمونه‌ای که دارن پدر و مادرن. ما انسان‌ها نمونه یادگیری ما اول از مدرسه شروع نمیشه. اولین مدرسه ما تو خونه است. آیا رفتار نادرست پدر مادر در رابطه با مسائل جنسیشون حتی آره. میتونه مؤثر باشه برای بچه؟ یکی از قوی ترین دلایل این مسئله سرپرستی نادرست، سرپرستی که غلط هستش. طرف خودش مشکل ساز بوده. من گفتم 80% افراد کسایی هستن که روشون این قضیه اتفاق افتاده و آمار نشون میده، تاریخ نشون میده، علم روانشناسی نشون میده اکثر همین افراد خودشون همون کاری که بر اینها انجام شده خودشون به محض اینکه بتونن زور بگن میکنن، خودشون به یکی دیگه این صدمه رو میزنن. خب ممنون خواهر لوئیز. دوستان عزیز شما چی فکر میکنین؟ به نظر شما چه دلایلی باعث میشه که بعضی از افراد به این سمت کشیده بشن، به سمت روسپیگری، و اینکه وظیفه من و شما در مقابل اینجور افراد چی هست؟ با هم میریم یک میان برنامه میبینیم و برمیگردیم در ادامه صحبت ها. با هم. خب دوستان عزیز همچنان در خدمتتون هستیم با همراه با شما پخش زنده و موضوع ریشه های فحشا. عزیزان میتونید با ما در تماس باشید از طریق راه‌های ارتباطی و در بحث امشب ما شرکت کنید. اگر موضوعی رو ما از قلم انداختیم شما اضافه کنید. خوشحال میشیم که نظرات شما عزیزان رو هم بشنویم. خب خواهر لوئیز، صحبت کردیم در رابطه با رفتار پدر و مادر، رفتارهای نادرست پدر و مادر، و اینکه آیا وابستگی شدید حتی به مادر و فقدان پدر و اینجور مسائل هم ممکن هست که تأثیر بذاره یک زمان به این انتخاب و به این روند. به خاطر که یک جا خوندم که یکی از دلایل میتونه این باشه که فرزند کودک خیلی وابستگی داره به مادرش و اینکه حالا به هر دلیلی پدر شاید اونها رو ترک میکنه میره و یک جورایی اون دختر ممکنه به این راه کشیده بشه، حالا یا به خاطر انتقام میتونه باشه یا اما خب از طریق تنفروشی، نه اینکه فقط برای لذت باشه. یا نمیتونم بگم این یه دلیل قوی هستش، برای اینکه کلن خانوما مادرها این قابلیت انتقال ارزش‌های درست به بچه تقریبا میتونم بگم وظیفه اوناست، چون بیشتر این وقت رو با بچه ها میگذرونن. اگر مادری خودش با ارزش‌های درست بزرگ شده، همون ارزش‌های درست رو به بچه میده. ما شواهد بسیار زیادی داریم که بچه‌ها بدون پدر بزرگ شدن و هر کدوم افتخاری بودن برای پدر مادر. نمیتونیم این رو بگیم، ولی اگر مادری خودش در این حرفه هستش و بچه در این حرفه به دنیا میاد، احتمال خیلی خیلی زیاد داره، یعنی میتونم بگم 99.9% این احتمال خواهد بود که بچه به این راه بکشه کشیده بشه، مگر اینکه مادر مواظب باشه. ریشان شاید خوب باشه که اضافه کنم، من چند سال پیش هند رفته بودم و اونجا یه خیابونی هست توی دهلی نو که یه حجره هایی هست که اونجا خانم هایی رو که به زور و به خاطر اینکه بتونن به دروغ، برای اینکه بگفتن بهشون براتون کار پیدا میکنیم، به اون کشور بودن، زنای ویتنامی یا زنایی که مال جای دیگر و اینا، اونجا این شغل روسپیگری رو دارن. درست. و دردناکه که اون جایی که این خانوما هستن که اتاقای کوچیک کنار خیابونه، بچه هاشون هم اونجا و خیلی خیلی ناراحت کننده است که آدم این تصویر رو میبینه
ولی یک چیز خوشحال کننده اینه که یک گروهی هستن و یک آقای مسیحی هستن که با این دخترها کار میکنه، این دخترها رو از اون محیط بیرون میاره، جاهای خونه های خیلی مناسب همراه با مدرسه برای بچه های اینا ایجاد میکنه و دیدن اون بچه ها که از اون محیط خارج شدن و ایجاد شغلای مناسب برای این خانوما واقعا دل آدم رو شاد میکنه. و اینکه شما گفتین که بچه ها وقتی مادرشون رو میبینن که در این حرفه هستن، پس آینده این بچه ها در واقع از دست رفته. ولی با یک همچین چیزایی وقتی آدم میبینه کسایی دارن اینطور خدمت میکنن، در واقع آینده اون بچه ها خریده شده است. دقیقا دعای من اینه که واقعا یه همچین مراکزی هم در ایران ایجاد بشه، اجازه بدن که افرادی که خیر هستن، مددکارهای اجتماعی، امکاناتی رو براشون فراهم بکنن، یه همچین مراکزی رو ایجاد کنن که لااقل بچه ها رو جدا کنن. ببخشید. یکی از چیزایی که گفتم، چون اینا این رو میبینن، بچه، ببینید ما از ابتدا وقتی که میشناسیم، وارد دنیا میشیم، محیط رو میشناسیم، ما سه تا چیز تو مغز در واقع اشغال میکنه، منهای چیزای فعل و انفعالات شیمیایی منظورم نیست یا تصمیم گیری. ما در مغز ما تصاویر، صداست و احساساتی که به هر کدوم از این تصاویر و هر کدوم به این صداها وصله. یعنی هیچ تصویری در مغز من و شما نیست که بهش احساسی وصل نشده باشه. این میتونه احساس شاد باشه یا احساس منفی باشه. بچه‌هایی که شاهد هستن و همین این بچه‌ها وقتی به یه سنی میرسن، افراد سودجو، چون این تیپ زن‌ها در واقع خرید و فروش شدن، اینها پدراشون اینا رو فروختن، مادراشون فروختن، یا اینکه پدر مادر رو از دست دادن، بچه‌ها یتیم بودن، فامیل‌ها این کارو کردن، یا دلال‌هایی بودن که به عنوان با وعده‌های زندگی بهتر، همونطور که اشاره کردید، کار بهتر گول زدن، اینها رو آوردن. و می‌بینیم در غرب چقدر از اروپای شرقی، از همین کشورهای مثل هنگ کنگ، تایلند، اینجاها وعده میدن اینا رو میارن اینجا، به محض اینکه وارد میشن میبینن اصلا هیچی نیست جز همون حفره ها، جز اون اتاقک ها، و حتی اختیار بر امور مالی خودشون هم ندارن و تا جون دارن باید کار بکنن، یعنی اگه مریضم هستن باید کار کنن، میدونید اینجوریه. خب گول خوردن اینها، من واقعا دلم درد میگیره برای اینها. اگر مددکارها باشن، کسایی باشن، دولت‌ها کمک بکنن، خدا رو شکر سازمان‌های مسیحی در کشورهای غربی خیلی در این مورد فعال هستن. من چندین و چند سازمان رو میشناسم که حتی با باندها درگیر شدن برای اینکه بتونن اینا رو نجات بدن. لوئیس جان، مریم گفته که هر روز گریه می‌کنم، راه رهایی برام غیر ممکن شده، به هم کمک کنین. خب این توضیح هم ندارم، مشکلش در واقع همین صحبتی هست که داریم میکنیم. توضیح زیادی ندادی مریم جان. امیدوارم من متوجه صحبتت شده باشم. باید مریم چی کار کنه؟ خب اگر دو تا فرض هست که یا با میل خودش رفته تو این چیز یا گول خورده، از همین تکست کوتاه میتونم بفهمم که احتمالاً گول خورده. تنها کاری که میتونم بکنم، چون که من نمیدونم در چه حلقه ای اسیر شده، در چه حلقه ای هستش، گیر چه شخصی افتاده و یا در زمان بلوغ تصمیم میگرفته، الان با عواقب تصمیم خودش چیز هست، آنچه که هست مهمه اینه که هر جا تصمیم بگیریم متوقف بکنیم این رو. اگر امکاناتش رو داریم، اگر میتونیم، ما خدایی داریم که حاضر هست کمک بکنه. خداوند همیشه در اینجور موارد میتونه راهی رو باز بکنه. واقعا ترجیح میدم برای مریم دعا بکنم، راستش رو بخواید. بسید، من اسم مریم رو نوشتم، حتما در آخر برنامه دعا میکنیم. بله. اما خب فکر میکنم بد نباشه که در آخر برنامه حتما راه حل های بیشتری داده بشه که اشخاصی مثل مریم و کسانی که مطمئنن شاید دارن برنامه ما رو میبینن، حتی نمیخوان اسمشون بازگو بشه، و اینکه یه راه حل داده بشه. چون برنامه ما بنا بر حکم دادن و قضاوت نیست، و اینکه واقعا میخوام یک مشکل رو حل کنیم. همه ما انسان هستیم و باید به هم کمک کنیم. پس بنابر این
حتما برای شما مریم جان دعا میکنیم. همچنین دوستان عزیزی که اگر دوست دارید با مشاورین ما در تماس باشید، از طریق اسکایپ ساتسرم پارس میتونید در تماس باشید. مطمئن باشین اونها امین هستن، میتونید بهشون اطمینان کنین، اعتماد کنین، همه اسرار شما پیش اونها خواهد موند. و اینکه میتونید حالا حتی اگر درد دلی دارید داشته باشین و یا اینکه اگر تقاضای دعا دارید ما در خدمتتون هستیم. دوست عزیز دیگه ای هم گفتن که فقر و مسائلی که باعث شده ازدواج سنش بالا بره و عوامل اصلی هستن و همچنین فساد اخلاقی که در تمام جوامع میشه از اونها نام برد که تو تمام ادیان هم منع شده. بله درسته. این خب تکنولوژی یک سری منافع داره، یک سری به اصطلاح مزایاشون هممون بهره مند هستیم، ولی از اون سر مضراتی هم داره. ضررهایی که هست، این بچه ها در سنین کوچیکتر با سایت های مجازی آشنا میشن و این وسط یه سری سودجویانی هستن که از این طریق باندهای بسیار بین المللی بزرگی که این بچه ها رو گول میزنن، متاسفانه به مسیری میبرن که اصلا چی فکر میکردیم چی عذاب در اومد میشه یه همچین حالتی. بله معضلات اجتماعی به اصطلاح روز به روز هم داره با همین این چیزا بیشتر و بیشتر میشه. فقر همونطور که گفتم یکی از دلایله، ولی دلیل اصلی نمیتونه باشه. تعارضات خانوادگی هستش، در داخل خونه بچه درک نشه، گاهی وقتا حتی این سریال های وارداتی که متاسفانه الان خیلی در جامعه ایرانی بسیار شایع هستش، اینه که من امروز میگفتم از این سریال هایی که 10 کیلو 5 زار به قول معروف ریخته تو اینترنت و متاسفانه مقامات دارن اینا رو وارد میکنن، یه حالت جایگزینی ارزش ها شد برای ماهواره که بله شد. و این ارزش ها جایگزین شده. من موردی بود با این قضیه، یعنی نزدیک وقتی دیدم و گفتم خداوند چی به سر ایران اومده، چرا جامعه ما به اینجا کشیده شده؟ خب درسته میخوایم مردم رو سرگرم کنیم، ولی با چی سرگرم میکنیم مهمه. ببینید بچه ها آینده هر مملکتی هستن، تمام دولت ها، تمام جوامع سعی و تلاششون به اینه که بچه ها تغذیه درست داشته باشن که از نظر فیزیکی رشد درست بکنن، به همون نسبت هم از نظر مغزی و روحی و روانی باید تغذیه درست بدیم به اینها. وقتی بچه رو تلویزیون رو میکنیم مادر بچه، تلویزیون رو میکنیم پدر بچه، تلویزیون معلم نیست، تلویزیون پدر و مادر نیست، تلویزیون ساعت خاصی برای بچه ها برنامه است، اینا باید اینو ببینن. متاسفانه خیلی از خانواده های ایرانی رو میبینم که این مسئله محدودیت سنی رو رعایت نمیکنن. بچه ها تمام سریال های آدم بزرگا رو هم نگاه میکنن، خب این داره شخصیتش فرم میگیره، با چیزای فرم میگیره که اصلا با جامعه ما غریبه، ارزش هایی که اصلا نیست و الان اینا اومده جایگزین شده و این یک بلهوسی یا خیال پردازی در جوانان، در نوجوانان ما ایجاد کرده. یعنی میخوان شبیه اون آرایش داشته باشن، شبیه اون زندگی کنن، فرم اون لباس بپوشن، این چیز خصوصیات سنیشونه، ولی چون غذای غلط به مغز و روح و روانشون داده شده میخوان شبیه اون بشن. حالا اگه غذای درست داده بشه خب مسلما درست هم رشد میکنن. یعنی الگو برداری های اشتباه بله. رو اینجور فیلم ها و برنامه های تولید میکنن در بچه های ما. بله. خب وحید گفته که در گذشته ریشه فحشا بیشتر به خاطر فقر بوده، ولی الان فحشا در خانواده های مرفه هم بله. رواج پیدا کرده. بله متاسفانه بیشتر در دانش آموزای دبیرستانی، گویا یک آمار خیلی بالایی هست در این مورد که دانش آموزان دختر دبیرستانی هاشون خیلی هاشون در مسائل جنسی هستن، در روابط هست؟ جنسی هستن. واقعا دلیل آیا میتونیم بگیم تجملگرایی؟ آیا میتونیم بگیم چشم و همچشمی؟ آیا چشم و همچشمی، تنوع طلبی، خیال پردازی، همه اینها هست و گاهی وقتا حتی انتقام از پدر و مادر، لجبازی و در یه درصد نسبتاً قابل توجهی افسردگی حتی. خب اون کسی که میخواد انتقام از پدر مادر بگیره یا اینکه افسرده است، چرا باید تن به تن فروشی بده؟ خب میره فرزند یک جور دیگه حالا اون مشکلاتش رو پول راحتی
متاسفانه همه چی برمیگرده دوباره به پول. متاسفانه. البته الان در قسمت دانشجو آماری که آخری آماری رو که میخوندم در سطح دانشجوهای فوق لیسانس، لیسانس بالاتر از لیسانس حتی درصد قابل توجهی دیده شده که میرن صیغه میشن برای افراد متمول که خودشون زنای متعدد دارن و حالا یه جوون هم میگیرن. فاصله سنی زیاد متاسفانه واقعیت هایی هست که برای اینکه هزینه تحصیل خودش رو چیز کنه که باز این به فرق ربطی نداره نه. تا اون مرحله بخونه گاهی وقتا هم حتی چون که گفتم تلویزیون چیزایی رو نشون میده، ببینید طبقات متوسط اونو چیزی رو میبینه که دلش میخواد، مثلا یه برند خاصی، مثلا کفش خاصی باشه، لباس خاصی باشه، حتما اون مارک باشه. خب شاید خانواده نتونه اونو براش فراهم بکنه، فکر میکنه خب اینطوری میتونم یه خورده کیفیت زندگیمو بالاتر ببرم از نظر مالی، منم میتونم شبیه دوستم بشم. پس همونجور که سالی گفت تجملگرایی جزء یکی از و خیلی وقتا شاید آیا اختلاف طبقاتی هم در بین اجتماع چون به هر حال اون کسی که توی یه طبقه پایین‌تر یه چیزی رو می‌بینه که نداره پس خواستن اون چیزی که نداره این رو ایجاد می‌کنه. یه واقعه واقعا تأسف بار در اینه که اکثر این زنای خیابانی که اصلا خودم هم دوست ندارم حتی این کلمه رو استفاده، یعنی این عنوان رو برشون استفاده کنم، این خانوم ها متوجه مناطقی میشن که زمانی جزء بالا شهر بوده، جزء قسمت‌های مرفه شهر، از ساعت 8 شب به بعد تماما ترافیک این افراد هستش و خود مقامات پلیس کشور برگشتن گفتن که حد اکثر زمانی که یک خانم وامیسته برای مشتری حد اکثر 5 دقیقه است. یعنی انقدر زیاد این مسئله که میچرخن، تازه یعنی حق انتخاب چیز را هم دارن، پس عرضه زیاده تقاضا زیاده. یک موضوع هست که من فکر میکنم مسئله چشم و همچشمی هم هست متاسفانه و اون هم اینه که من چندین بار با خب دوستانی صحبت کردم در ایران و متاسفانه در ایران خیلی مسئله زیاد شده، افزایش پیدا کرده و اینکه بعضی وقتها حتی اگر کسی دست به این کار نزنه یک جورایی از مد افتاده است و اینکه یک جورایی باید دست به این کار بزنی و اینکه خرجت کنن اصلا برای این قضیه خانم ها یا حتی آقایونی هستن که این کار رو میکنن برای اینکه شاید خانم هایی باشن که خرجشون. خیلی از فیلم ها حتی ساخته شده. جالب که در کشور ما فیلم هایی ساخته شده که حتی یه فیلم رو داشتم میدیدم که آقای بود در واقع یک چیز رو داشت نشون میده، یک مورد رو داشت نشون میده که خانم های مسن‌تر که وضع مالی خیلی خوبی داشتن با آقایون جوان در رابطه بودن و اون آقایون حاضر بودن به دلیل اینکه خب خرجشون رو میدادن و اینکه خب واقعا این قضیه خیلی سخت هست. و اینکه دوست عزیز دیگه گفتن که من متأهلم، بچه دارم ولی نمیتونم از این کار دست بکشم. البته دلیلشو نگفتن که چرا نمیتونن، ما اشاره کردیم به حتی متأهلینی که دست به این کار میزنن که خب حالا به دلایل مختلف هست. ما یک مشکلی هم داریم به اسم اعتیاد به سکس. حدس من از به اینه که این شخص معتاد به سکس هستش. وقتی کسی معتاد میشه همونطور که گفتم اون جای مغز به چیز یه مدت به یه چیز کم دیگه قانع نیست، چیز بیشتر میخواد، جلوتر تا به جاهایی میرسه که خودشو اسکرین به قول معروف چیز صفحه حالا کامپیوتر رو خودش دوتایی در این عمل به قول معروف عملا قرار میگیرن. متاسفانه این هم یکی از عواقبیه که سقوط انسان یا گناه بگیم این رو با خودش آورده و تنوع طلبی، اعتیاد به سکس و تنوع طلبی. ولی خب لوئیس جان معمولا گفته میشه که اگر یک نفر معتاد به چیزی این خیلی اوقات برمیگرده به دوران کودکی اون شخص. پس فکر میکنم یه دوستانی مثل این آقا خوبه که مشاور آقا هستن یا خانم یا خانم خوبه که حتی با مشاوری صحبت بکنن برای اینکه
درسته که این عمل زشته، درسته که گناهه، اون جای خود داره، مورد تایید خدا نیست، اما خیلی وقتا دلایلی داره پشت اون که باید دنبال اون دلایل رفت، همونطور که شما فرمودید. پس خوبه که با مشاوری صحبت بکنن، شاید اون مشاور بتونه کمک بکنه. اولین کاری که هر مشاوری میکنه، به شما قول میدم که اولین سوالی که میکنه در مورد بچگی است. بله. که اینها در خونه شاهد چه چیزایی بود. اگه یادتون باشه گفتم تو مغز ما صدا و تصویر با احساسات هست. اگر این احساسات هرچه منفی تر باشه وضع خرابتره و این ناهنجاری های رفتاری به این شکل خودشو بروز میده. فقط هم اعتیاد به سکس نیست، تا همین اعتیاد به مواد مخدر حتی. ببینید متاسفانه من جسته گریخته میخونم، میبینم تو اخبار، بعضی از اخبارها بچه‌ها مثلا وسایل اعتیاد پدر یا مادر رو براشون آماده میکنن. خب شکی ندارم این بچه بزرگ بشه به محض اینکه بتونه خودش هم شروع میکنه. خب. دقیقاً داشتم باز یک مورد رو میدیدم در یوتیوب که خب این مادر به خاطر فقر داشت این کار رو انجام میداد و بچهش شکی میکنم یک ساله بود، هنوز بچه نمیتونه صحبت کنه و زمانی که این خانم رفت، حالا با دو نفر رفت و اینکه بچه رو داد دست یکی از اون آقایون و رفت و دوباره برگشت. و یعنی منظورم اینه که این بچه وقتی در چنین محیطی رشد میکنه، خب واقعا چه توقعی میشه داشت؟ و اینکه شاید زمانی که بزرگ میشه این یک مسئله کاملا عادی هست برای اون بچه، در اینکه از زمانی که چشم باز کرده این مورد رو دیده. ولی خب یکی از دلایل دیگه، آیا میتونیم بگیم سرکوب شدن امیال جنسی و همچنین مسائلی که حالا در رابطه با مسائل جنسی بوده ولی اینکه به صورت غیر عادی اونها سرکوب شدن، حالا یا در خانواده و یا اینکه در اجتماع؟ آره اینم هست، برای اینکه همونطور که گفتم مسئله سکس یک مسئله مقدسی بوده که خود خدا گذاشته و برای زن و مردی که از نظر رشد بدنی و رشد عقلانی به درجه برسن که مسئولیت همدیگر رو بپذیرن بتونن وارد این رابطه بشن. سکس در چارچوب ازدواج رشد میکنه، متبلور میشه و بچه‌ای که حاصل این ازدواج درست هست در محیط امنی بزرگ میشه، از نظر شخصیتی احساس تعلق به خانواده داره و امنیت داره. چیزی که مسئله سرکوب کردن مسائل جنسی، مذهب در شروع میگه این کار گناهه. این کار زمانی گناهی که در چارچوب ازدواج صورت نگیره. وقتی به یک بچه از بچگی گفته میشه این کار گناهه، ولی بهش توضیح داده نمیشه که تو باید ازدواج بکنی و در چارچوب ازدواج این مقدسه، این با این فکر رشد میکنه که این مسئله گناهه. حتی اگه هم ازدواجم میکنه به چشم گناه نگاه میکنه به این مسئله. سرکوب کردن امیال جنسی در چیز نوجوانی میتونه مشکل ساز باشه اگر بچه از طرف پدر مادر تعلیم درست ندیده باشه. این میتونه یکی از موضوعه، ولی من موافق این نیستم که برای اینکه سرکوب نشه پس بذاریم آزاد روابط جنسی داشته باشه. نه، پس باید چیکار کرد؟ اندازه شاید با ورزش با موسیقی. برای همین که بودن یک والدین یک عطیه الهیه، این هر کسی نمیتونه پدر مادر درستی باشه. اگر نظر چی میگن عقلانی در یک تصمیم گیری های درستی قرار ندارن، اگر نمیتونن از عهده یک بچه بر بیان، بهتر اصلا بچه دار نشن به نظرم. خب حالا بچه دار شدن و الان با این موضوع اینها مواجه شدن و اینکه خب فرزندشون در زمان نوجوانی هست، شاید به قول حالا صحبت‌هایی که شما کردین که غرایزش خیلی شدید هست به خاطر هورمون‌های و اون بچه تقصیری نداره. من به عنوان پدر یا مادر چطور میتونم این بچه رو حفظ کنم، نه اینکه این غرایز رو سرکوب کنم که از اون طرف ممکنه در آینده مشکلاتی پیش بیاد، نه اینکه از این طرف اون رو باز رها کنم و باز دوباره به این سمت کشیده بشه. موسیقی کلاسیک، نواختن یک موسیقی، یک وسیله ساز، حالا میخواست سازهای ایرانی باشه، غیر باشه، و همینطور ورزش، این دوتا مورد برای نوجوانان بهترین وسیله هستش که بتونن این بچه ها
این دوره رشد رو یه خورده راحت تر بگذرونن تا به 18 سالگی. بعضی بچه ها 18 سالگی کامل میتونید ببینید که اینا اون بلوغ فکری رو دارن، بعضی ها طول میکشه تا 21، ولی وقتی این مرحله رو رد کردن دیگه آدم خیالش راحته اون موقع. تا حدی البته، باز هیچ چیزی رو در مورد انسان ها نمیشه هیچ چیزی رو تضمین کرد، به خاطر اینکه ما با انسانی روبرو هستیم که اراده آزاد داره. خب لویز جان، شما چند تا نکته رو پس فرمودین، به خصوص جز عوامل روانشناختی. شما فرمودین که اگر کسی در کودکی سوء استفاده جنسی شده ازش یا الگوهای اشتباه داشته در کودکی، دچار خشونت بوده، خشونت‌های جنسی یا خشونت در خانواده، محیط ناامن خانواده، اینا رو فرمودین. آیا افسردگی و عدم اعتماد به نفس هم در این روزبگری دخیل هست؟ آره، یکی از چیزایی که گذاشتم اتفاقا همین مسئله عدم اعتماد به نفسه و افسردگی. این دو مورد، چون که افسردگی یکی از خصوصیاتش این که شخص دوست داره اول تنها باشه، و انسان وقتی تنهاست، ببین ما موجوداتی آفریده شدیم که باید در جمع باشیم، دوست داریم، یعنی اجتماعی هستیم. وقتی که افسرده میشیم خودمونو کنار میکشیم و اون زمانی هست که افکار هجوم میاره. افکار ما همونطور که گفتم بین 30 الی 60 هزار بار به طور متوسط هر انسانی فکر میکنه. به اندازه تعداد همین اعداد به همون اندازه قابلیت تصمیم گیری داره همه چیز. بله دقیقاً. و وقتی الان روی مغز زنده دارن مطالعه میکنن، قبلا مغز این جنایتکارا و اینا بعد از اینکه میمردن یا اعدام میشدن میدادن اینا آزمایش کنن روشون، ولی الان تکنولوژی جوری پیشرفت کرده که در حال عادی با الکترودهایی که میذارن، کلاهکایی که میذارن، قشنگ میتونن ببینن کدوم قسمت مغز رنگ روشن میشه، فعل انفعالات شیمیایی رو میتونن ببینن. به همون اندازه ما قابلیت تصمیم گیری داریم در روز. هر بار ما میتونیم تصمیم بگیریم با چیز خوب روبرو بشیم یا با چیز بد. و اعتماد به نفس پایین هم شاید شخص میخواد که به سمت کسی کشیده بشه چون فکر میکنه که شاید اون دوستش داشته باشه و احساس بهتری بهش دست بده. معمولا بچه هایی که خیلی تو خونه تحقیر میشن یا بین برادر خواهر تبعیض قائل میشه، بین پسر دختر، یا کتک کاری زیاد میشه، بعد بر بچه رو به اسم میخونن، ببخشید این کلمه رو میگم، بهش بچه هست میزنن تو کدنی، از تو هیچی در نمیاد، یا تو نمیتونی، نه تو این کاره نیستی. میدونید این چیزای منفی، اینا خیلی در اعتماد به نفس بچه مؤثره. برای همین میگم محیط سالم رشد یک بچه رو پدر مادر باید ایجاد بکنن، و من واقعا پدر و مادر رو در این مورد مسئول میبینم که اگر یه همچین محیط سالمی رو بر بچه ها فراهم بکنن، اعتماد به نفسم رشد میکنه. تمام جنبه های شخصیتی همه در محیط امن خانواده متبلور میشه. خب لویز جان، اگه اجازه بدین با هم بریم یک میان برنامه کوتاه با بیننده های عزیز ببینیم و برگردیم در ادامه صحبت ها. خب دوستان عزیز، همچنان در خدمتون هستیم با موضوع ریشه های فحشا، و عزیزان همچنان میتونید با ما در تماس باشید و نظرات، پیشنهادات و اگر درخواست دعایی دارید با ما در میون بگذارید. خب لویز عزیز، دوستی که گفتن من متأهل هستم و بچه دارم ولی نمیتونم از این کار دست بکشم، توضیح بیشتری دادن و گفتن من شوهرم از صبح که میره تا آخر شب تنهام و به خاطر همین مجبور میشم که با مردان نامحرم رابطه برقرار کنم. خب یکی از دلایل هم میدونیم که این هست که فرزن زن یا مرد از همسر خودش راضی نیست به هر دلیلی، یا حالا از نظر اقتصادی یا از نظر جنسی یا محبت، و به همین دلیل به سمت افراد دیگه کشیده میشه. که خب تا جایی ما این موضوع رو در برنامه خیانت داشتیم بررسی کردیم، اما حالا شاید شخصی از طریق فروش و حالا مسائل مالی هم از این راه استفاده بکنه. میدونید این، من معذرت میخوام اینجور میگم، ولی این یه خورده میگن عذر بدتر از چی گناه، یه همچین چیزی داریم، یه ضرب المثل اینطوری.
چرا تنهایی رو با مردای غریبه بخوایم؟ مردای نامحرم پر کنیم و تنهایی رو با دوستای خودمون نتونیم پر کنیم. و ایشون متأهلن و گفتن مثل اینکه بچه هم دارن. بله. خب اگر تمام وقت مادر اگه با بچه صرف نمیشه، اگه عشق دو طرفه این وسط وجود داشته باشه، عشق دو طرفه احساس تعلق میاره، احساس وفاداری میاره، احساس امنیت میاره. باید ریشه رو در این نگاه بکنه که خب من فکر نمی‌کنم تنهایی در روز برای اینکه به شکل سنتی حتی معمولا مردا خب میرن بیرون کار میکنن، اکثرا خانوما با بچه‌هان از سر کار که برمیگردن با بچه، یعنی هر دو کار میکنن و در طول روز معمولا هم دیگر رو نمیبینن. این یک چیز استثنا نیست که بخواد یک زنی تنهایی کار شوهر رو به خاطر کار شوهر، اون ایامی رو که تو خونه تنها هست، این رو بخواد بهانه قرار بده برای خب اگر فرزن از نظر جنسی اون رضایت کافی رو نداره از همسر چی؟ خب اون میتونه این رو بکشونه به این قضیه. آیا این حق رو داره که این کار رو انجام بده؟ نه. خب چی کار باید بکنه؟ دندون سر جگر بذاره. خیلی وقت هست باید بتونه ببینید، ببخشید هنگامه جان، ببینید یکی از چیزایی که روانشناختی برمیداره شناسایی میکنه، یکیش اینه که بچگیشونو اینو صحبت کردیم، ولی دو تا چیز دیگه هست، اون چیزایی که جرقه ایجاد میکنه و محدوده خطر. این دو تا مورد رو یه روانشناس برمیگرده میگه بر کسایی که دارن باشون کار میکنن، اینا شناسایی میکنن که چه چیزایی این رو تقویت میکنه. خب اون رو اول مورد درمان قرار میدن و یاد میدن شخص چطور بتونه خودشو کنترل بکنه. بعضی حتی داروها میتونن مصرف کنن یا نه سیستم غذایی خودشون رو درست کنن یا وقت خودشون رو چطور بتونن مثبت‌تر پر کنن. و دیگرین چیزی که هست اون محدوده خطر رو، مثلا اگر یک کسی معتاد هست به الکل مثلا، خب جایی که مهمونی هایی که الکل هست خب قرار بر اینه که نره، برای که تصمیم گرفته آزاد بشه. اگر یک کسی واقعا میخواد آزاد بشه باید یه سری قربانی هایی رو هم بده. میدونی برای هر چیزی یک بهایی هست، هیچ چیزی مجانی تموم نمیشه برای هیچ کس. و هر جوری ما بخوایم عذری رو موجه جلوه بدیم برای یک عمل گناه، نه، من شدیداً به این مسئله معتقد هستم، ایمان دارم وقتی زنی ازدواج میکنه در حلقه اون حریم ازدواج باید وفادار بمونه، مگر اینکه مسائل دیگه ای هست که من و شما خبر نداریم. خب دوستانی همینجا چند تن از دوستان عزیزمون اسمس دادن و خب اشاره کردن که با اینکه بعضی از اونها متأهل هستن و بعضی نه و گفتن که اعتیاد به سکس دارن و نمیتونن اون رو کنار بذارن، گفتن که به نظر شما باید چیکار کنیم؟ خب اعتیاد یعنی رفتاری که از کنترل خارج شده، این میشه اعتیاد. انسان یه موجود عادتیه، به همون نسبت که ما به یه چیزی خیلی راحت عادت میکنیم، خداوند مغز ما رو جور آفریده که میتونیم ترک عادت هم بکنیم. در این مورد مشاورینی هستن که میتونن کمک بکنن، تکنیک هایی هست در این مورد که در بین از 4 روز گرفته تا 21 روز ما میتونیم عادت بدی رو برداریم با عادت خوب جایگزین بکنیم. خدا مغز ما رو جوری آفریده که این قابلیت در سلول های عصبی ما هست، ما میتونیم آگاهانه تصمیم بگیریم یه چیزی رو. شما چیزی که میخواید فراموش نکنید یه علامت میذارید یا یه چیزی رو تکرار میکنید و یادتون نمیره، همچین چیزی در همچین سیستمی در مغز ما هست. وقتی یک مطلبی، همه چیز اولا هر فکری هر عملی هر چیزی ریشش اول از فکر شروع میشه. حالا اگر این فکر 4 روز فقط کافیه 4 روز مغز ما با این چیز مشغول بشه، وقتی که حداقل 4 روز به یه چیزی فکر کردی شما حافظه تشکیل میدید نسبت به این مسئله. وقتی حافظه تشکیل شد این یا به شکل کلمه میگیم آی از دهنم پرید، نه دهن نمیپره، این قبلا اینجا پرورش داده شده است، از کنترل ما خارج شده، و یا اینکه عملی انجام میدیم، این تبدیل میشه به عمل، یا به حرف یا به عمل هستش.
انسان هر چه که فکر میکنه همون هست. اینو در امثال سلیمان میگه، آنچه که فکر میکنه همون هست. بنابراین همه چی اول از فکر شروع میشه. به همون نسبت که اعتیاد به سکس از فکر شروع شد، همونطور هم میتونه این جایگزین بشه با یه چیز درست. و این تصمیم جدی احتیاج هست، حتما کمک احتیاج هست، کسایی باید باشن که به این اشخاص کمک بکنن، اینا رو پیگیری بکنن، قدم به قدم باهاشون برن. و اگر مسیحی هستن، از طریق کلام خدا، خوندن مزامیر، شنیدن سرودهای روحانی و دعا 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 و حرف زدن، افرادی باشن که مشاوره بدن، مشاوره درست. این امکان پذیر هست که تا 21 روز وقتی که این حافظه کامل به شکلی چی میگن فضا گرفت، در محلی رو اشغال کرد در مغز، میتونه. آیا کمک میکنه اگر این اشخاص کسی رو که امین هست داشته باشن برای جوابگویی به اون شخص، این مطلب رو باهاش در میون بذارن، شخص امین و شخصی که واقعا حکمتش رو داشته حکیم باشه؟ میخوام بگم یعنی امین و حکیم و بتونن مرتب جوابگو باشن در مسیر این، در این زمینه اطلاعاتی داشته باشن، از نظر روانشناسی بتونن کمک کنن، یا مددکارای اجتماعی افراد درستی هستن، اگر میتونن کمک بگیرن بهترین کار اینه که حتما کمک بگیرن. تنهایی سخته براشون، نمیتونن، برای اینکه وسوسه، به محض اینکه شما تصمیم میگیری اولین کار اینه که وسوسه میشی و چطور با این وسوسه مقابله میکنید، این هم مسئله است، شما کمک احتیاج دارید. خب دوست عزیز دیگه هم گفتن، البته ما تا حدودی فکر میکنم صحبت ها رو کردیم، ولی باز هم اگر صحبتی دارین برای این عزیز ممنون میشم که بگین. که گفته که دو پسر داره، مثل که هر دو اعتیاد دارن و همچنین خانومشون هم اعتیاد داره، 2 سال هست و با خانومشون رابطه جنسی ندارن. و گفتن که خودم 9 ساله که پاک شدم، یعنی در واقع از اعتیادشون اومدم بیرون، و اینکه گفتن که هیچ گونه رابطه جنسی ندارم و خواستن که بدونن که باید چیکار کنن، یک راهکار، چون بالاخره شاید به خاطر اینکه خانومشون اعتیاد داره نمیتونن این کارو داشته باشن، و اینکه یک راهکار رو میخوان بهشون نشون بدیم. متاسفانه کار من نمیدونم چه چیزی رو مصرف میکنن، ولی موادی که هست، مواد صنعتی که الان در بازارهای ایران ریخته، 100% چیزایی هست که تاکسیک، سمیه، و یکی از چیزها علاوه بر این که صدمات مغزی میزنه، مسائل روانی، یکی از صدماتش هم میتونه رو قوای جنسی اثر بذاره. حالا اگر طرف مثلا قند خونم داشته باشه، اینا رو هم مصرف بکنه، کار بدتر میشه. اینه که چون زمینه سلامت شخص رو نمیدونیم چطوره، نمیتونیم یه فرمول یا یه نسخه بپیچیم برای همه چیز. ولی تشویقشون میکنم حتما برن کمک بگیرن، چون اگر پسر معتاده، عروس معتاده، یعنی خانواده مشخص معتاده، همونطور که گفتم این از بچگی این دیدن و اینطوری شدن، یعنی بچه‌ها قربانیه تصمیمات غلط پدر و مادر هستن و همون پدر و مادر قربانی تصمیمات پدر و مادرهای خودشون به نوبت هستن. این مثل زنجیر به هم وصل، مگر اینکه یک جایی یکی از این نسلها محکم بیسته بگه که نه، من میخوام متوقف کنم این رو، من نمیخوام اسیر یه همچین چیزی بشم. این اراده محکم و کمک از خدا، اون وقت خب کمک هست، من مطمئن هستم در ایران مشاورینی هستن، جاهایی هست برای ترک اعتیاد. خب البته باز هم میگم به شما دوستان عزیز، اگر میخواین بیشتر صحبت بشه در رابطه با مشکلاتتون، حتما به صورت خصوصی با مشاورین ما در تماس باشید از طریق اسکایپ 107 پارس، به دلیل اینکه وقت برنامه ایجاب نمیکنه که تک تک مشکلات رو کاملا ما باز کنیم، و ما سعی میکنیم خیلی کامل صحبت کنیم در رابطه با مسائل و مشکلات، و اگر شما مشکلتون عمیق‌تر هست که مطمئنن هست، خوشحال میشیم که بتونیم به شما کمک کنیم از طریق دیگه ای و از طریق مشاورینمون. خب خواهر لویز عزیز، یه مقدار صحبت کردیم در رابطه با دلایل چرا افراد به این سمت کشیده میشن. خیلی ها الان دارن همینجور اسمس میدن که یکی از دلایل اصلیشون بیشتر به خاطر مسائل جنسی هست و اینکه ارضا نمیشن حالا از طریق همسرشون. و خب تمام اینها گفته شد، و اینکه خب میدونیم که در بعضی از جوامع، البته قبلا هم بهش اشاره شد، که
اومدن برای این مسئله رو بخوان از بین ببرن، خب یک سری مجازات ها رو گذاشتن که باز هم دیدن کار نمیکنه و یک مورد دیگر رو، یک قانون دیگر رو گذاشتن و اون هم قانون ازدواج موقت بود که خب شاید به دلیلی ما بتونیم بگیم که باز هم اون هم راهکار نیست، به دلیل اینکه فحشا یعنی همون فروختن تن در ازای مسائل مالی هست و اون هم یک جوری مهر تایید قانونی هست بر این قضیه. و خب فکر نمی‌کنم خیلی وقت داشته باشیم در این رابطه صحبت کنیم. می‌خواستم بدونم که کتاب مقدس مسیحیت چی میگه در این رابطه؟ دقیقاً، اتفاقاً مسئله صیغه رو مطرح کردید چون یه چیز مذهبیه، به قول خودمون یه کلاه شرعی روی فاحشه‌گری اگر بخوام، چون که آسونه، نه طلاق به اون صورت مراحل طلاق نیست و زودم خودش فسخ میشه، ولی از دید کتاب مقدس ما از همون ابتدا وقتی که خداوند شریعت رو به موسی داد، ما در کتاب لاویان میبینیم که اشارات زیادی به این مسئله میکنه و نحوه این برنامه. یه واقعه بارزی که ما در انجیل یوحنا داریم باب 8، مسئله زنیه که در عمل زنا گرفته شده و این در باب 8 یوحنا همونطور که گفتم هستش، از آیات 1 تا 11 هستش که نگرش مردم اون زمان رو نسبت به این مسئله نشون میده و ما میبینیم که علمای مذهبی در واقع این زن رو در حین عمل زنا گرفتن و این رو آوردن درست در وسط، در بین این جمع، چون اون موقع عیسی در معبد بوده، چون صبح این قضیه بوده و در میگه که وقتی که روز شد رفت به معبد، اون وقت کاتبان و فریسیان علمای مذهبی این زن رو آوردن و در وسط برپا داشتن، اینو علمش کردن وسط خودشون دور تا دور و اونجا برگشتن از کتاب لاویان باب 20 آیه 10 اشاره کردن که گفته که موسی به ما گفته که چنین زنانی باید سنگسار بشه. اینجا یک تحریفی میبینیم از حرف موسی، برای اینکه دقیقا از جایی که اشاره میکنن اونجا بر نمیگرده بگه که زن، اونجا بر میگرده در این آیه دقیق بر میگرده میگه که زانی و زانیه، یعنی هر دو باید چیز بشن. ولی وقتی که واقعه رو میخونیم در پایین پایینا برمیگرده میگه که و خواسته از رو امتحان، این رو از روی امتحان این رو بعد من حدس میزنم چون فقط زن رو آوردن، به احتمال زیاد مردی که زانی به اصطلاح در این مسئله خودش درگیر بوده، این شخص از طرف همین علمای مذهبی این یه چیز ساختگی بوده در واقع که بتونن مسیح رو تو هچل بندازن که ببینن اون جوابش چیه، چون چیزی که میگه میگه خب اما تو چی میگی؟ موسی اینطوری گفته باید این زنا سنگسار بشن، شما نظرت چیه؟ مسیح جوابی که میده، کتاب مقدس جوابش همینه، برمیگرده میگه هر کدوم از شما گناهی نکرده اون اول سنگو بندازه. کتاب تورات رو رد نمی کنه، دقیقا همینه، میگه باید سنگسار بشه، ولی برمیگرده میگه خب کسی که گناه نکرده خودش اون سنگ اول رو بندازه. کی هست؟ ما هر کدوممون به دل خودمون برگردیم، رجوع کنیم، تفتیش کنیم، کی میتونه برگرده بگه من گناهی نکردم؟ همون افراد مذهبی، همون افراد مذهبی آیا میتونن؟ و مسیح برگشت به این زن گفت که خب اون مدعی های تو چی شدن؟ گفت هیچی، همشون گذاشتن رفتن. گفت یعنی کسی نیست بر تو فتوا بده؟ گفت نه. گفت من هم بر تو فتوا نمیدم، برو دیگر گناه مکن. کار اونو تایید نکرد دقیقا، اما در این حال محکومش هم نکرد. ما محکوم نمی کنیم، مخصوصا کسایی که این قضیه روشون اتفاق افتاده. کتاب مقدس هدفش محکومیت انسان فقط نیست، هدفش نجات انسانه. محکومیت رو آره نشون میده، یعنی الزامی رو در قلب شخص ایجاد میکنه، ولی راه چاره رو نشونش میده، بخشش خدا رو بیشتر برجسته میکنه. خدا میبخشه، گذشته ما رو هر جا ما تصمیم گرفتیم دیگه نه، همینجا بسه، گذشته پاک میشه. این زیبایی کار بخشش خدا هست. بخشش خدا
دیگه کلام خدا میگه اونطوری که غرب از شرق دوره، اونطوری که به قعر دریا، یعنی به این اندازه میگه گناهان گذشته شما رو دور میکنم. بنابراین دید کتاب مقدس در این هستش که هر جایی شخص تصمیم بگیره بیاد به طرف خدا، همیشه بخشش خدا حاضر هست و خداوند میخواد دنبال همچین افرادی هست که نجاتشون بده و به طرف زندگی درست برن، چون میگه برو دیگه گناه نکن. و باز ما در رساله اول قرنتیان باب 6 هست، پولس رسول دقیقا برمیگرده میگه که این جسمی رو که خدا به ما داده برای زنا نداده، جسم مال خدا هستش و برای زنا نیست. یا برمیگرده میگه کسی که برای با یک فاحشه هم خوابه میشه با اون یک تن میشه، یعنی درست میشه مثل یک حالت زن و شوهر. بنابراین زنا هدف خدا نبوده، ولی باز برمیگرده میگه که از زنا بپرهیزید، از گناه دوری بکنید. باز این رو دید کتاب مقدس، بخشش هست، محکومیت نیست. خدا نمیخواد آبروی کسی رو ببره و اگر هم خدا محکوم میکنه یا شخص رو ملزم میکنه، در دل خود انسان هست، آبروریزی نمیکنه، کاری که علمای مذهبی میخواستن بکنن، وسط برپا کردن که زن رو بی آبرو بکنن، در حالی که خدا اینطوری عمل نمیکنه در دل. ما الان به اینجا رسیدیم که کتاب مقدس محکوم نمیکنه و فرصتی میده به کسی که بخواد از گذشتش روی گردان باشه. برای کسی که الان برنامه ما رو میبینه، اگر کسی نشسته و مستحصل هست و میخواد برگرده از اون چه که تا الان انجام داده، قدم بعدی چیه؟ چی کار باید بکنه برای این دوست؟ اگر مسیحی هستن که خب واقعا باید از خداوند کمک بگیرن، که من شک دارم اگر کسی در این مشکل باشه و مسیحی باشه. نه، کسی که نیست و تو آره. این فرقه اگر آره پس بنابراین نیست. من حقیقتش میخوام اینا رو به چلنج بکشم، بگم از اسم عیسی استفاده کنن. در اسم عیسی قوت هست، در اسم عیسی شفا هست، نجات هست، رهایی هست. شما همه راه ها رو امتحان کردید، به قول معروف همه چیزا رو رفتید، حالا دعاها کردید یا نکردید، راه حلایی رو، این یه راه حل رو هم امتحان بکنید. عیسی رو به چلنج بکشید و او رو امتحان بکنید، اسم او رو، قوت اسم او رو، ازش کمک بگیرید که حتما در این مورد بخواد کمکتون کنه. و من مطمئن هستم کمک میکنه، مطمئن هستم خداوند حاضر هست برای اینکه شما رو نجات بده. آیا در کنار این مراکزی هست؟ مراکز سلامت مثل اینکه همچین چیزی، توانسازی من شنیدم هست همچین چیزایی. البته گویا به خاطر مسائل مالی بعضی از اینا رو بستن، ولی باز به قول معروف کاچی بهتر از هیچی. باز اگر دسترسی به همچین مراکزی دارن میتونن برن، تشویق میکنم حتما برن، ولی دعا رو فراموش نکنن. و اسم عیسی. سوال اینجا پیش میاد که خیلی سریع میخوام بهش بپردازیم، این که خب خداوند تصمیم میگیره و وقتی ما از خدا خواستیم خدا ما رو میبخشه، و اینکه حالا اشخاصی که شاید دست به این کار زدن، ولی جامعه، مسئولین، مردم چه مسئولیتی دارن در رابطه با این سری افراد و باید چجور رفتار کنن با این سری از افراد؟ پذیرش خیلی مهمه. میدونید وقتی جامعه اینا رو طرد میکنه، چه قبلش چه بعدش، خب بنابراین طرف رو در واقع دوباره سوق میده به زندگی گذشته. آموزش جامعه، اینها، ببینید دولت‌ها، مقامات، اینها باید یک برنامه ریزی دراز مدت انجام بدن، برای اینکه دو نسل در واقع درگیر این قضیه هست فعلا، حداقل برنامه ریزی های دراز مدت برای بازسازی و در رسیدن به اون هدف‌های دراز مدت، پروژه های کوتاه مدت باید بذارن و پیگیری بشن اینها. برای هر کدوم اینها افرادی رو بذارن، مددکارایی رو بذارن که اینها پیگیری کنن، در طول هفته با اینها در تماس باشن، کمکشون بکنن، اگه لازم شد تشویقشون کنن، اگه لازم شد باشون بیرون برن، یه جوری یک خانواده کوچیک برای اینها ایجاد کنن و بپذیرن. ولی آموزش جامعه بسیار مهمه، از رسانه ها مخصوصا. اینقدر که وقت میدیم به سریال های تلویزیونی ناجور، و بهتر وقتمون رو صرف چیزهایی بکنیم که لااقل آموزشی بگیریم و این چیزها رو یاد بگیریم که ارزش‌های درست رو در واقع تو خودمون بکاریم
و این افراد رو بپذیریم با آغوش، کمکشون کنیم، ساپورت باشیم براشون. خب خیلی ممنون لوئیس جان واقعا از بحث امشب، اینکه صحبت کردیم دلایل مختلف میتونه وجود داشته باشه، فقر میتونه باشه، احتیاج میتونه باشه، از هر طریقی مسائل جنسی میتونه باشه، عاطفی میتونه باشه و خیلی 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 مشکلاتی که مطمئناً عمیق‌تر از اینها هستن که حتی ما صحبتش رو کردیم. اما موضوع اینجاست که راه حل کجاست و اینکه ما راه حل رو تا حدودی بهش اشاره کردیم، اما شما هم میتونین امتحان کنین و اینکه اگر همچنان دوست دارید با مشاورین ما در تماس باشید و یا اینکه درخواست و دعا دارید که خداوند واقعا بهتون این قدرت رو بده که بتونید از این معضل نجات پیدا کنین، از این مشکل بیرون بیاین و اینکه واقعا برگردین به اون زندگی عادی و نرمالی که حقتون هست. و ممنون به هر حال از اینکه بیننده برنامه ما بودید. عزیز عزیز هم گفته که امروز ششمین سال تولد دوبارش هست که از اعتیاد پاک شده. خدا رو شکر میکنیم عزیز جان، برات همچنان در دعا هستیم به خاطر این اتفاق مهمی که در زندگی افتاد، که خداوند بهت همچنان پایداری و برکت رو بده. و همچنین مریم عزیز خواستیم براش دعا کنیم. البته گفته که با مشاوره هم صحبت کرده، اما متاسفانه سوء استفاده شده از صحبت هایی که کرده، همسرش متوجه شده که خب خیلی متاسف هستیم واقعا به خاطر این اتفاقی که افتاده. و همچنین دوستی که خواستن از این کارشون دست بکشن و گفتن متأهل هستن، همسرشون رو دوست دارن، بچه‌شون رو دوست دارن، ولی خواستن دعا بشه که واقعا خداوند بهشون قدرت رو بده. و همچنین برای عزیز عزیز که این اتفاق براش افتاده و تولد دوباره گرفته، و مریم عزیز دیگه ای خواستن برای ازدواجشون دعا بشه و همچنین برای تنهایی و مشکلاتشون. و دقیقا لحظات آخر که ما میخوایم دعا کنیم، دوستان پشت سر هم درخواست های دعاشون رو میفرستن، ولی فکر میکنم خیلی فرصت نشه من دعای دوستان رو بخونم. حتما برای شما عزیزان در دعا خواهیم بود، اما این چند تن عزیز رو که نام بردم رو اگر براشون در دعا باشین ممنون میشم. حتما خداوند تو رو شکر میکنیم و ایمان داریم که خدایی هستی بخشنده، خدایی هستی که محکوم نمی کنی. تو رو با تمامی دل و جان و قوت خود دوست داریم و واقعا میخواییم تو رو متابعت کنیم. خداوند در این لحظه عزیزانی رو که اسم برده شد، دوتا مریم ها عزیز، و کلن میخوام برای تمام خانوم هایی که به نوعی قربانی این مسئله هستن و خودشون کنترلی در این مورد نداشتن، بر اینها واقع شده این مسائل، این آزارها، خداوند واقعا رحمت تو را میخوام برای اینها به طلبم و دعا کنم که حقیقتا رحمت تو از سر تا به پایین عزیزان رو فرا بگیره خداوند و نور تو در زندگیشون تابیده بشه. خداوند لمس بکنی در تنهایی هاشون، در مستحصل بودن هاشون، در سوالات زیادی که تو فکرشون دارن نسبت به این مسئله و خیلی ها رو مورد سرزنش میدونن به خاطر مسائلی که روشون واقع شده. ای خدا، و همه این مسائل رو به پای صلیب تو میارم. دعا میکنم ای خدای زنده که تو از رحمت خودت اینها رو دونه دونه خداوند جواب بدی و مخصوصا دوتا مریم رو در برکت خودت پیش ببری خداوند. به نام مسیح این دعا رو میکنم. آمین. دوستان عزیزی که در گذشته معتاد بودن، دوستان عزیز بیشماری به من اسمس دادن و خبر تولد دوباره شون رو دادن، خیلی خوشحال هستیم واقعا برای شما. و همچنین شاهرخ عزیز هم گفته تنها راه ترک سکت ایمان هست. ایمان به مسیح و همچنین قضا ندادن به این در واقع این احساس و نیاز و دوری از فیلم و عکس هایی که انسان رو میکشونه به این زمان. دوستان عزیز، ما این مبحث رو اگر لازم باشه ادامه خواهیم داد، چون خیلی مبحث مهمی هست و همچنان میتونید در طول این برنامه ها با ما در تماس باشید و صحبت هاتون رو با ما ارائه بدید. ممنون از اینکه با ما همراه بودید. مواظب خودتون باشین، دوستتون داریم. خدا نگهدارتون باشه. خداحافظتون باشه. میشه رنگ آسمون زمینمون وقتی دستامون تو دست هم باشه، وقتی تو قلبای هر کدوم ما خوبی ها زیاد بدی ها کم باشه،
میشه همراه شما پل بزنیم از سیاهی به سپیدی و امید، با خدایی که نگاهش به شماست